حال اول اینکه نشست امروز با چه هدفی برگزار شد؟ بدرود، ما تلاش کردیم که اولین نشست انجمن مشروطه آلمان رو درست بکنیم در راه رسیدن به سازمان‌های مشروطه. بحث ما اینه که جریان مشروطه خواه صلاحیت قرار گرفتن در صحنه تاریخ مبارزاتی ایران رو داره و برای اینکه بتونه در کنار مردم ایران بایسته، باید سازمان‌هایی در سطح مبارزات ملت ایران رو به صحنه بیاره. و همین خاطر امروز آغاز نشست انجمن مشروطه آلمان بود و به زودی در فرانسه و انگلیس و چند کشور دیگر هم دفاتر انجمن راه اندازی خواهد شد. بعد آیا این انجمن‌ها قرار در واقع انجمن‌های مشروطه قرار تشکیلات سیاسی باشند یا نه فقط یک محفلی برای جمع کردن نیروهای مشروطه خواه؟ به صورت تشکیلاتی خواهد بود. انجمن‌های مشروطه فعالیت خودشون رو آغاز می‌کنن و بعد به مرور به سازمان مشروطه تبدیل خواهند شد. سازمان مشروطه یک سازمان مبارزاتی هست تا در کنار مردم بتونه به مشروطه دوباره برگردیم و به دموکراسی و آزادی نائل بشیم. و یه سوال شاید بی ربط، آیا تشکیل در واقع این انجمن‌ها و راه اندازیشون مربوط به اون صحبت شاهزاده رضا پهلوی هست که گفتند احزاب باید با هم ائتلاف کنند، در واقع مقدمه‌ای برای حضور در واقع مشروطه خواها در اون ائتلاف هاست؟ ما از سابق کارها رو سازمانی و تشکیلاتی داشتیم و میدونیم که مبارزه از جنس نبرد سیاسیه و برای نبرد باید حتما نیرو و سازمان داشت. این صحبت های اخیر شاهزاده معید همون فکر قبلی ما هست و در همین راستا سعی خواهیم کرد که یک سازمان توانمند و قدرتمند مشروطه خواه رو به صحنه بیاریم. آره، ولی راجع به ائتلاف من می‌خواستم ببینم این ائتلافایی که الان بحثش هست، آیا نیروهای مشروطه خواه میتونن نماینده داشته باشن توی اون ائتلاف؟ قطعا همینطور هستش، منتها الان ما دنبال ائتلاف نیستیم. اول می‌خوایم که سازمان خودمون رو داشته باشیم و بعد در آینده بر اساس اصول روشن میتونیم با همه گروه‌های دموکراسی خواهی که مبناشون ایران و عظمت ایرانه وارد گفتگو بشیم. خیلی متشکرم. راجع به اون اصولی هم که گفتید رو هم می‌خوام اینجوری جدا به ما بگید. در واقع اون خط قرمزایی که این انجمن‌های مشروطه به عنوان مانیفستشون، اساسنامه‌ایشون مطرح می‌کنن چیا هستن؟ این خط قرمز در حوزه سیاسی ما ایرانه، یعنی ما به تمامی درزی ایران پایبندیم و معتقدیم و اساساً معتقدیم که اگر کسی یا گروهی این رو نپذیره اصلا وارد حوزه سیاست ایران نمیتونه باشه. اصل نظام شهروندی ایرانه، در ایران یک ملت وجود داره، همه باید اینها رو بپذیرن و اینکه برای آینده ایران نیاز به یک حکومت دموکراتیک هست و حق حاکمیت از آن ملت و این ملت هستن که الگوها و شکل‌های مختلف سیاسی و قوانین رو وضع خواهند کرد یا انتخاب خواهند کرد. خیلی متشکرم. خواهش می‌کنم. سپاس از شما که زحمت کشید. قربون شما.